دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. یه سوال داشتم. ببینم اگه خانواده ها بخوان بچه‌شون رو که دچار اعتیاده رو توی این کمپ‌ها بستری کنن مدرک خاصی لازمه؟ بدون فکر گفتم اگه کم مجوزدار و درست و حسابی باشه قطعاً. اما بقیه فقط تنها چیزی که میخوان و میشناسن پوله و این که یکی از اعضای خانواده اصلی مریض باید واسه بستری شدنش اقدام کنه. چشماشو تنگ کرد و گفت یعنی من اگه معتادم نباشم بعد مامانم ادعا کنه معتادم و منو واسه بستری ببره و هزینم رو هم بده بستریم میکنن حتی اگه خودم ناراضی باشم؟ سوالاتش جرقه‌ای توی ذهنم شد. همزمان لبخندی زد و گفت وایسا آقا پلیسه، اولش باید مطمئن شیم. صبحانی با هیجان پرسید چطوری؟ عسل با لبخندی بلند شد و گفت یه امشب رو به هم وقت بدید تا مادر خانومیم رو راضی کنم منو واسه کمک به پرونده شما ببره توی اون کمپ به عنوان یه معتاد بستری کنه. عصبانی شدم و سری گفتم نه تو همچین کاری نمی‌کنی، من با جون تو بازی نمی‌کنم. اخم کرد و گفت مهری ماه مرتضویم مثل من یه آدمه، یه مادره، جون اونم مهمه، نمیتونم بی تفاوت باشم، میخوام کمکش کنم. چند روزی تا جلب رضایت مادر عسل و من طول کشید. در آخرم هنوز به این کار تردید داشتم و دلم رضا نمیداد عسل وارد این بازی کنم، اما اون تصمیمش رو گرفته بود و اونقدر مصمم بود که مادرش به من گفت عسل وقتی قلبش بهش حکم بده من و تو نمیتونیم جلوشو بگیریم، که اگه میشد من جلوی رابطه مجددش با تو رو میگرفتم، پس بذار کارشو بکنه. حدسمون درست بود. عسل با تقبل پول بدون مدرک قطعی دال بر اعتیادش توی کمپ اعظم حق‌سیرت پذیرفتن و تنها به اصرار مادرش مبنی بر مصرف مواد عسل اکتفا کردن. هیچ وقت فکرشو نمی‌کردم کار این پرونده روزی به این مرحله کشیده بشه و حالا تو این تایمی که عسل نیست باید برم سراغ دفترچه و اونو ادامه بدم که اینطور نوشته 10 روز از شروع این زندگی پر از انزوای اجباری گذشته. تا دیر وقت سر کار میمونم و اگر به خاطر طفل معصومم نبود همین چند لقمه غذا رو هم در شبانه روز نمیخوردم. دیشب بار سومی بود که مامان به سراغم اومد و دوباره همون حرفای تکراری همیشگیش. دوباره گریه کرد. دوباره خواست با آبروش رحم کنم و سر زندگیم برگردم. بعد از 2 تا بچه بزرگش که طلاق گرفته بودن اصلا نمیتونست حس کنه که منم طلاق بگیرم و با اینکه علت ناراحتی من از اسفندیار و ترک زندگیم رو نمیدونست اما مدام اصرار میکرد هر خطایی که از اسفندیار سر زده رو موظفم ببخشم، چون یه زنم و یه زن توی این جامعه محکوم به چشم‌پوشی که مبادا مهر طلاق به پیشونیش بخوره، مبادا به قول مامان دشمن شاد بشه. اش میریخت و از مراسم سیسمونی که نقشه داشت ترتیب بده میگفت و جالب اینجا بود که من از پا افتاده بودم اما مادرم اینو نمیدید و توی این وضعیتم مدام به فکر مراسمات مسخره‌ای مثل سیسمونی بود. دیشب از جانب بابا برام پیغام آورده بود. میدونستم حرف خودشه و مثل همیشه عادت داره از زبون بابا بگه دختر بابات میگه ما آبرومون رو جلو مردم از سر راه نیوردیم که بخوایم این مدلی زندگی کنیم، اصلا غیر این که همچین دختری داریم رو میزنیم. نگاش کردم، اشکم چکید و گفتم من خودمم قید خودمو زدم مامان و توی این روزا انگار تمام قدرتم رو برای دور کردن همه آدم‌ها از خودم جمع کردم. مثل امروز که مجید جردن زنگ زد تا احوالمو جویا بشه و من تمام خشم و خستگی این روزامو توی صدا و کلماتم بر سرش آوار کردم و گفتم آقای جردن بهت گفتم به کار احتیاج دارم، گفتی ازم نخوا چون نمیخوای اسفندیار فکر بدی کنه. چرا الان بهم زنگ میزنی حالمو میپرسی؟ اصلا حالم به تو چه؟ تو اگه حالم واسط مهم بود زیر پای داداش احمق تمکرم نمیشستی که بیشتر سهام بخره تا اسفندیار بهتر بتونه کله پاش کنه. تو اگه من واسط مهم بودم قبل از اینکه خودم تصادفی حرفاتو با اسفندیار بشنوم و بفهمم چه خیانتی بهم کرده میومدی و بهم میگفتی، نه که باهاش دست به یکی کنی. اما میدونی چیه؟ تو از اونم آشغالتری. فقط سر و وضع و ظاهر و مدل حرف زدنت موجه تره. چند ثانیه‌ای سکوت کرد. صداش به شدت میلرزید اما با همون لحن محترمانه و مهربون همیشگیش گفت هرچی تو بگی، اما بذار یه جمله، اندازه یه جمله از خودم دفاع کنم. به جان مادرم قسم که قسمش تنم رو میلرزونه. من خبر نداشتم قرار چیکار کنه و بعد در حالی که مشخص بود نفس کم آورده یه نفس عمیق کشید و ادامه داد فقط بهم گفت کاری کنم که فرامرز همه سهامو بخره. منم به اسفندیار و مردونگیش اعتماد داشتم. همین. آخه هیچ وقت ازش نامردی ندیده بودم. بابت بقیه‌شم حق نداری از من بخوای که عامل اختلاف و نفاق بین زن و شوهر باشم. من یقین داشتم و مطمئن بودم که جفتتون چقدر عاشق هم دیگه اید. همین کافی بود. فریاد زدم و گفتم نه خیر مستر، کافی نیست. صداقت از عشق مهمتره. چیزی که انگار توی اون محله به هیچ کدومتون یاد ندادن. تلخ شده بودم، زهر مار شده بودم. رفتارم با همکارام و آدمای رهگذرم بهتر از این نبود. همه آدما رو دروغگو و منفعت طلب می‌دیدم.
همه را در حال بافتن تور بزرگ ماهیگیری برای صید منفعت می‌دیدم. دیگه به هیچ نوازنده دوره‌گردی پول نمیدم. از دست فروشا چیزی نمیخرم. فالم نمیخرم. دلم واسه هیچ کسی نمیسوزه. اما آخ از این دلم که هر چیزی رو یاد بگیره، این تنگ نشدن و خیال نداره یاد بگیره. هنوز دلم نیومده عکس زمینه گوشیم که خودش و خودم با یه جفت لبخند از ته دل هستیم رو با عکس دیگه عوض کنم. هنوز گاهی شبا اون یه نخ سیگاری که پنهونی از پاکت سیگارش برداشتم و همینطور اون پیراهنیش رو که غرق از عطر اون بود رو کنار بینیم میگیرم و چشمامو میبندم و میخوام اونو به یاد بیارم. هنوز دلم میخواد چنگ میون موهای تابدار همیشه آشفتش بندازم. هنوز محتاج اینم که برام شازده خانومو بخونه. از اینکه بخواستم احترام گذاشته عصبانیم و از خودم میپرسم اگه دوباره بیاد و یه بار دیگه ازم خواهش کنه ببخشمش و برگردم، توان نگفتن دوباره رو دارم؟ نه، معلومه که ندارم. اما امروز وقتی مریم با مهربونی بی سابقه‌ای با من تماس گرفت و با افتخار از دست گله برادرش همراه برادرم گفت، به این نتیجه رسیدم که من و اسفندیار در مقابل هم هیچ وقت نمیتونیم قرار بگیریم. مریم که فکر میکرد از اسفندیار متنفرم و حالا میتونم توی جبهه اون باشم، با ذوق برام نوید این که به زودی اسفندیار نابود میشه و به خاک سیاه میشینه رو میداد. توهیناش به اسفندیار قلبم آتیش میزد، اما برای فهمیدن قضیه مجبور بودم در مقابلش سکوت کنم. از حرفاش وحشت به جونم افتاده بود. باید اسفندیار رو خبردار میکردم. با آزاد زنگ زدم و ماجرا رو گفتم. متوجه شدم که منتظر چنین خبرایی بودن و التماسش کردم که فقط با من صادق باشه و هر اتفاقی افتاد بهم بگه. تمام شبا توی تخت خودم پیچیدم و با یادآوری جملات آزاد دلم میخواست خدا اونقدر شجاعم کنه که سراغ فرامرز برم و یه چاقو در قلبش فرو کنم و خودم و همه و کل دنیا رو از وجود ننگینش خلاص کنم. آزاد میگفت مهریمو با دست چک آقا و جعل امضاش مواد معامله کردن. عملاً آقام رو با تهدید دارن مجبور میکنن اعتبارش رو وسط بذاره واسه فروش مواد کلونی که خریدن. فرامرز شده همه کاره اونا. خبر نداری برادرت با لندکروز جدیدش تو ویلای کردانش چه جولانی میده. حالا میفهمم که این یک ماه چرا از مامان هیچ خبری نیست و جریان از چه قراره. مادرم قطعاً سرمست و امیدوار به ثروت تازه به دست آورده یه دونه پسرش بود. نگران اسفندیاری که آزاد میگه وضعیت قلبش این روزا اصلا خوب نیست، اما با این وجود مدام در حال فعالیت و کاره. آزاد میگفت نمیدونه تو سر اسفندیار چی میگذره، فقط میترسه از اینکه در حال فروختن همه دار و ندارشه و انگار خیال آتیش زدن همه اموالشو داره. امروز بعد از مدت‌ها واسه چکاپ مجبور شدم برم دکتر. نگاه شماتتوار دکتر به نتیجه آزمایش و عکس‌های سونوگرافی گواهی این بود که اصلا مادر خوبی نبودم و فقط خدا میدونست تو همون چند ثانیه کوتاه چقدر برای سلامتی بچم نگران شدم و عاجزانه به خدا التماس کردم. دکتر در حالی که با دقت به من زل زده بود شمرده گفت خانم مرتضوی چکاپات رو که سر وقت انجام نمیدی. بار آخرم گفتم بچه وزن نگرفته، باید تغذیت بیشتر باشه. مقدار مایع دور جنینم به شدت کمه. این خطرناکه. سرم آمپولا رو استفاده کردی؟ با بغض و هراس گفتم نمیتونم چیزی بخورم خانم دکتر. دست خودم نیست. اما سرم آمپولا رو همه رو طبق نسخه استفاده کردم. نگاهش رنگ ترحم گرفت و گفت میتونم یه سوال خصوصی بپرسم؟ سوال خصوصی؟ نه. دلم میخواست بهش بگم نه نپرس. لطفاً از هیچ زن غمگینی سوال خصوصی نپرس. از زنی که چشماش برقی نداره. اما با سر جواب مثبت دادم و دکتر بلافاصله سوال خصوصیشو مطرح کرد. همسرتون کنارتون نیست یا خانواده‌تون؟ قصدم دخالت نیست، اما با وضعیت فعلی جنین احتمال زایمان زودرس وجود داره و علت سوالم اینه. لبخند تلخی روی لبام نشست و گفتم تنها خانم دکتر، تنها. نسخه و آزمایشمو دستم گرفتم و توی 7 ماهگی به سختی پله‌های مطب پایین میرم. نفس کم آوردم و حرفای دکتر رو توی ذهنم مرور میکنم. تشخیصش واسه افسردگی بارداری متعجبم نکرد. اینکه هنوز روی پا هستم بیشتر باعث تعجبه. اینکه فردا شب مراسم نامزدی برادر غرق تمولمه. اینکه مادرم اینقدر خوشحاله و به هفته یه بار تماس من اکتفا کرده و من هنوز از شرم نبردم متعجبم میکنه. اینکه پدر بچه‌م با یه موتور کهنه جلوی در مطب مصدومانه و بی صدا ایستاده و من به دکتر میگم که شوهرم مرده متعجبم میکنه. اسفندیار توی این چند ماه حداقل 20 کیلو وزن کم کرده و حجم موهای سفیدش به شدت زیاد شده. صورتش تیره شده و چشماش دیگه اصلا نمیخنده. هیچ شور و شوقی به زندگی توی اونا نمیشدید. حتی جرئت ندارم از کسی بپرسم علت این تغییراتش چیه. خودش هم که حرفی نمیزنه. بخواستم احترام گذاشته. فقط گاهی بی صدا میاد و از دور تماشا میکنه و میره و حساب بانکیم رو هم سر هر ماه شارژ میکنه. این ماه هم به جای عزت خودش خریدای ماهانه رو آورد و معذرت خواهی کرد و رفت. بار آخری که بیش از چند کلمه حرف زدیم چند ماه پیش در بیمارستان بود که بعد از کار شدید توی شرکت دچار افت فشار شدم و همکارام سری منو بیمارستان رسونده بودن و نمیدونم از کجا سری خبردار شده بود که خودشو رسون. کنار در اتاق ایستاده بود. جلو نمیومد. سرشو به چارچوب تکیه داده بود و با بغض و غم نگاه میکرد. چشمامو به روش بستم و گفتم برو اسفندیار.
دیدنت حالمو بدتر میکنه. اما دروغ گفتم چون نمیتونستم اعتراف کنم و بگم. لعنتی، من ضعیف شدم و فقط شونه ها و آغوش تو قدرتو به وجودم برمیگردونه. یادم بعد از این که بهش گفتم برو، نالید و گفت ما خانومم، چیکار کنم که فقط یه بار دیگه منو مثل اون روزا نگاه کنی. فقط یه بار ما خانومم، بعدش واسه همیشه میرم. صداش میلرزید و مشخص بود گریه میکنه. اشکم از گوشه چشمم چکید و گفتم هر وقت تموم کثافت از وجود تو مالت رفت و رفت. من دیگه هر روز سراغ این دفتر نمیام. فقط هر چند وقت یه بار احساس میکنم باید دینمو ادا کنم و بنویسم روزگار چه بر سر ما دوتا آورد. اسفندیار اون روز رفت و من هیچ وقت نفهمیدم همین یه جملم رو اینقدر جدی میگیره که به خاطرش تا پای جونش مایه بذاره. حدس دکتر درست بود. پسرم زودتر از موعد مقرر تصمیم گرفت این دنیای بی ارزش رو ببینه. توی اون لحظات درد شدید اینقدر ترسیده بودم و بی‌پناه بودم که مثل بچگیام فقط آغوش مادرم رو طلب می‌کردم. مادرم همراه مسا اومدن. تمام مدت با هراس دستشو گرفته بودم و التماس می‌کردم که تنهام نذاره. کمی بعد جان ننه و انسی خانومم رسیدن و توی اون هیاهو شنیدم که اسفندیارم پشت در اتاقه. درد کشیدم. به در چش دوختم و چقدر تلاش کردم که میون فریادام اسمشو نگم و نخوامش. اما مگه میشد اونو نخواست. اونم توی اون لحظات سخت که تنها آرزوم این بود که شونه‌های اونو داشتم. اما افسوس که نداشتمش. یه موجود کوچیک خونالود رو روی سینم گذاشتن که صدای گریه‌ها شبیه ناله یه بچه گربه بود و یه مرتبه از این شدت عشق دچار وحشت شدم و یاد عهدی که با خودم بستم افتادم و چشمامو بستم و فریاد زدم برش دارین، نمیخوام ببینمش، نمیخوامش. 3 ماه از روزی که مادر شدم میگذره. به سختی از روی تخت بلند شدم. تاثیر قرصای آرام بخش رو هنوز حس میکنم. بدنم کرخته و حس میکنم چند وزنه آهنی با زنجیر به سرم وصل کردن. چند باری مامانو صدا زده بودم اما چون جواب نداده بود مجبور شدم خودم بلند شم. به خاطر قرصای آرامش بخشی که میخورم اکثر روزا ظهر بیدار میشم و مامان صبحونه و ناهارمو یه جا برام روی تخت میاره و دوباره ساعتها توی همون تختم میمونم تا نوبت دوم قرصام برسه. زندگیم عملاً یه زندگی نباتی شده. فقط دارو خوردن و خوابیدن و هر از گاهی چند لقمه غذا خوردن. دکتر معتقد بود توی ماه اول با جلسات مشاوره و مصرف قرصای آرام بخش این بحرانو پشت سر میذارم. و روی این کره خاکی زنای زیادی به خاطر تغییرات هورمونی با شرایط سخت دچار افسردگی پس از زایمان میشن. اما حالا بیشتر از 3 ماهه که من هر روز بیشتر میمیرم. هر روز بیشتر از خودم ناامید میشم و جز تنها تو اتاق خوابیدن هیچی نمیخوام. به اجبار به خونه پدریم برگشتم. یعنی اصلاً توان مخالفت نداشتم. من تسلیم شدم. دستامو خیلی وقت بالا بردم و منتظر تیر خلاصم. اما هیچکس این تیر خلاص رو به من صدقه نمیده. خوابای عصرم تنها دلخوشیمه. واسه همینم قرصای نوبت عصر رو با ولع بیشتری میخورم چون بعضی وقتا توی این خوابای عصر حضورش رو حس میکنم. حضور اسفندیارمو. عطرش یه طور خاصی توی فضا میپیچه. اونقدر شدید که توی خواب حس میکنم بیدار شدم. اما از ترس اینکه رویام نیمه کاره بمونه چشمامو باز نمیکنم و محکم‌تر روی هم فشارشون میدم. بدنم سسته. گرمای دستای زبر و مهربونش رو روی صورتم حس میکنم. بعد صداش مرهم همه دردام میشه. اسفندیارم برام از پسرمون میگه. از شاهان کوچولومون که روز به روز شیرین‌تر میشه. از اینکه چشماش هم رنگ چشمای اونه اما خنده‌ها شبیه منه. گاهی حس میکنم همه این اتفاقا تو بیداری رخ میده و اسفندیار واقعا به دیدنم میاد. و چون فکر میکنه خوابم جرأت این که صورتمو لمس کنه و با هم حرف زنه رو پیدا میکنه. میترسم بفهمه که فهمیدم میاد بالای سرم. واسه همینم بیشتر و عمیق‌تر میخوابم. دلم میخواد تمام 24 ساعت روزو خواب باشم تا بلکه دوباره بیاد و سرم بزنه. گلوم خل شده و هیچ کسی توی خونه نیست. تنهایی جدیدن به شدت منو دچار هراس میکنه. همه در و پنجرهای خونه رو باز میکنم اما حالم از بوی شهر و هوای آزادم بدتر میشه. سمت تلفن رفتم. میخواستم با مامان یا مهسا تماس بگیرم. هر چقدر تلاش میکنم و به ذهنم فشار میارم عدد و شماره ها رو به خاطر نمیارم. حافظه‌مو انگار از دست دادم. هر دقیقه که میگذره هراسم بیشتر میشه. تنگی نفس دوباره به سراغم اومده. اما به جای تلاش فقط یه گوشه میشینم و با خودم فکر میکنم برای چی باید برای زنده موندن تلاش کنم. اصلا مگه این زندگی من چقدر ارزش داره؟ اما نگران مامانم. یادم میاد تمام دیشب رو از بیمهری فرامرز گریه کرده بود و بابا هم هر چقدر سعی میکرد آرومش کنه موفق نمیشد. فرامرز همه ما رو دور انداخته بود و به خواسته یه همسر جدیدش رابطه‌شو کامل با مادرم قطع کرده بود. از اعضای خانواده‌مون کسی نمیدونست همسرش کیه و از کجا پیدا شده. فقط مسا یه بار اونو دیده بود و طبق توصیفش یه دختر درشت اندام حدوداً 40 ساله بود که ظاهر زیبایی هم نداشت و هیچ کس علت انتخاب فرامرز رو نمیدونست. اما دوچندان شدن یه مرتبه ثروتش نشون میداد که ازدواجش معامله پرسودی بوده. شوهر مسا تنها کسی بود که گهگاهی از فرامرز دورادور خبر داشت، چرا که فرامرز به اون یه شغل نه چندان خوب صدقه داده بود. دیگه هیچ چیزی نه متعجبم میکرد نه خوشحال و نه ناراحت. حتی خنده های امیرعلی و دختر کوچولوی مسا هم برام هیچ حس خاصی رو برمغان نمی آورد.
چند ساعت دیگه گذشت و از هیچ کسی خبری نشد. حتی دیگه جون نداشتم از جام پاشم و جوره آب بنوشم. از وقت قرصم گذشته بود. تپش قلب شدید گرفته بودم و دستام به شدت میلرزید. هر لحظه بدنم سرتر میشد و چشمام انگار دیگه حتی توان پلک زدنم نداشتن. صدای زنگ خونه کورسوی امیدی شد برام. نمیتونستم بلند شم. چند بار پیاپی و طولانی زنگ به صدا در اومد. همه توانمو به کار انداختم. دستمو به دیوار گرفتم و به سختی خودمو به آیفون خونه رسوندم و فقط تونستم به سختی دکمه رو بفشارم و بعد همونجا روی زمین سر خوردم. یه دقیقه بعد کسی به در چوبی خونه زد. نمیتونستم تکون بخورم و درو باز کنم. چه صداش شد جونی که به همه بیجونیام تزریق شد. حاج خانم، حاج آقا. صدای اسفندیارم با یه صدای ناله کودکانه ادغام شده بود و انگار رو به صاحب صدا مشغول حرف زدن بود و میگفت الان نمیریم، ماهمون رو میبینیم جغله. خودم رو روی زمین کشوندم. انگار صدای طفلم و عطرش منو وادار میکرد قوی باشم، مادر باشم. به زور خودم رو به در رسوندم و به هر سختی بود دستگیره رو پایین کشیدم. چند ثانیه بعد در هول داده شد. همراه پسرم وارد شد. باورم نمیشد زندم و دو مرد زندگیمو تونستم کنار هم حداقل واسه یه بار ببینم. خدایا، پسرم، شاهانم، چرا اینقدر خوشگله؟ پوست سفیدش، چشمای روشن و ابروهای با مزه هشتیش قلب یخ زدم و گرما بخشید. پسرم اونچنان محکم با آغوش کشیده بودم که حس می‌کردم دوباره دارم اونو توی شکمم فرو میبرم تا کسی حق نداشته باشه اونو از من جدا کنه. سرمو روی سرش گذاشتم و اشکام موهای نرمشو تر کرده بود. پدرشم به من همچین حسی داشت. کف زمین نشسته بودیم. همونطور که من شاهانو در آغوش گرفته بودم، اسفندیارم از پشت دستاشو دورم حصار کرده بود. سرش روی سرم گذاشته بود و گاهی که صورتم از اشک داغ‌تر میشد، نمیتونستم حدس بزنم این اشک خودمه یا اون. سرمو بوسید و آروم گفت تاج سرم، دردا تو فرق سر اسفندیارت، چقدر ضعیف شدی. دستای کوچیک شاهان رو کف دستم گرفتم و بعد در حالی که بوسه روی دستش میذاشتم ناله کردم بچم چه شیری میخوره. با این سوال اشکام به حقیق مبدل شد و یادم افتاد چطور سینه‌های سرشار از شیرم بدون طفلم خوش شد و من شیرم رو همچون وظیفه مادریم از فرزندم دریغ کردم. کتفمو بوسید و گفت بابا شیرش میده. بی اختیار هر دو یه مرتبه میونه گریه خندمون گرفت. روی دستش زدم و گفتم همین یه کارت فقط مونده. از خنده های ما شاهانم میخندید. دلم براش صف رفت. بیشتر به خودم فشارش دادم و گفتم اسفندیار دیگه نبرش. جوابم یه آه غلیظ از سینش بود و چند ثانیه بعد که گفت چشم تاج سرم، هرچی شما بگی. با همه ضعفم سعی کردم بلند شم. اسفندیار زیر بغلمو گرفت و کمکم کرد. یه مرتبه از این همه نزدیکی دوباره ترسیدم. خودمو جمع جور کردم و عقب کشیدم. سعی کردم نگاهمو به هر جایی بدوزم جز اون. آخه من باید از چشماش، از عطر تنش، از حضورش فرار میکردم. واسه همین سری گفتم ما واسه بعد از به دنیا آمدن بچه یه قول و قرارایی داشتیم. ما شاهان رو همونطور که توی آغوش من بود نوازش کرد و شاهانم ذوق زده دست و پا براش میزد و با صدایی سرشار از غم گفت ماه آدم بگه بمیر، آدم باید بمیره. شما بگی میمیرم. تلخ خندیدم و گفتم ازت زیاد از این حرفا شنیدم. مردنت به دردم نمیخوره. زنده‌تم آخه به دردم نخورد. الان فقط یه سوال دارم ازت. بفرما. و من باید برای این درخواست تا نهایت درجه بیرحمی پیش میرفتم. به زور زبونمو توی دهنم چرخوندم و گفتم پشیمون شدم. نمیتونم از بچم بگذرم. اونقدر مرد هستی که بچه رو بهم بدی و طلاقم بدی؟ سکوت کرد و چند قدم عقب رفت. صداش به وضوح میلرزید و گفت ما خانومم، للا وکیلی، من آدم شدم. بیا و یه بار، فقط یه بار خانومی کن، منت بذار سرم. یه فرصت بهم بده. به خدا هر چی کردم همش از دست این دل لاکردار. نذاشتم حرفشو تموم کنه و با صدای بلند تکرار کردم اونقدر مرد هستی؟ ناله کرد و گفت من هیچی نیستم. باشه، شما هر چی بخوای لبتر کن، بهت میدم. جونم میره بدون تو و پسرم، اما تو بخوای به سر جفتتون قسم نه نمیارم. فقط قبلش باور کن من آدم شدم. من فرق کردم. من به حرفت گوش دادم. با ناتوانی سمت اتاق رفتم و گفتم گوشت و پوست و نفس تو، کل مال و زندگیت با خلاف و کثافت یکی شده. فرق کردنی نیست. محکم اما با خواهش و تمنا گفت فرق کردم. یه بار، فقط یه بار منو آدم ببین. من جز این آرزویی ندارم ما خانومم. تو باور کنی من آدمم. همین الان سرمو میذارم و با خیال راحت میمیرم. سمتم اومد، به پام افتاد، حقیق میکرد و پاهامو میبوسید. از خودم حالم به هم میخورد وقتی مردمو اینطور جلوی پام افتاده روی زمین میدیدم. شکست. اسفندیارون چنان شکست که احساس میکردم یه نسیم بیجونم میتونه تیکه های اونو از هم متلاشی کنه. امروز در حال جمع کردن وسایل خودم و شاهان تو چمدون کوچیکم هستم. مامان توی چارچوب در ایستاده و با بغض برای بار چندم میگه خدا رو خوش نمیاد دختر، با خودت و این بچه و اون مرد بیچاره و ما اینطوری نکن. چمدونمو بستم. شاهان کمی بیتابی میکرد. پستونکشو داخل دهنش گذاشتم تا آروم بگیره و به سختی بلند شدم و گفتم اینطوری واسه همه بهتره مامان.
جلو اومد، بازومو با قدری خشم و فشار گرفت و گفت این که طلاق بگیری بری اون سر شهر با بچه تنها زندگی کنی برای کی بهتره؟ هان، دلم واسه حال احوال این روزاش خیلی به درد میومد، اما میدونستم اگه بمونم با قصه هام درداشو بیشتر میکنم. صورتشو بوسیدم و گفتم مامان جان، میخوام مستقل شم، میخوام بتونم از پس خودم و بچه‌م بر بیام. قول میدم زود بیام بهتون سر بزنم. اشک توی چشماش جمع شد و گفت شوهرت چه کار کرده که نمیبخشیش؟ آه کشیدم، خم شدم و دسته چمدونمو گرفتم و بلندش کردم و گفتم دیگه بس بخشیدن اون نیست. پس چیه دختر؟ با کار و بارش مشکل داشتی؟ خب بیچاره که دار و ندارشو داده رفته، داره با تاکسی کار میکنه. از اون همه ثروت گذشته به خاطر تو. والا این آدم هر خطایی هم که کرده باشه الان لایق پرستشه. تلخ خندیدم و گفتم برادر زنش نابودش کرد. میدونی بگیرنش چه بلایی سرش میاد؟ اعدام رو شاخشه. با اسم و رسم و دسته چکش کیلو مواد معامله کردن. مامان، من با چه رویی برگردم به اون زندگی؟ تو به من بگو اصلا اون زندگی دیگه چه ارزشی داره؟ پرده های احترام دریده شده، بینمون حرمت‌ها از بین رفته. چطور هر بار توی چشماش نگاه کنم و نمیرم از خجالت خواهر فرامرز بودن؟ کی گفته باید به هر قیمتی زندگی کنیم؟ من به خودم و اسفندیار ظلم کردم. من حماقت و خودخواهی کردم. پس ادامه این زندگی واقعا احمقانه و اشتباهه. میخوام دیگه بیشتر از این بینمون خراب نشه. میخوام فردا روز جلوی بچمون شرمنده تر نباشم. میدونم حرفامو متوجه نمیشی. میدونم و حق بهت میدم مامان. من اگه با اسفندیار بمونم میدونم که از شدت شرم و عذاب وجدان دچار مرگ تدریجی میشم. اسفندیار مردونگی رو در حقم تموم کرد. از همیشه مردتر و دوست داشتنی تر شده بود. اونقدر که دیگه خودم و لایقش نمیدونستم. مارال آزاد 22 با رضایت اسفندیار عقد کرده بودن و من با شنیدن این خبر به شدت شوکه شدم. اونقدری که بلافاصله با آزاد تماس گرفتم. تو صداش غم و مردن موج میزد. دیگه خبری از آزاد گذشته نبود. خودشو قربونی کرده بود. بالاخره برای اینکه مارال یه وقت با کاراش آبرو و حیثیت اسفندیار و خانواده‌شون رو نبره، حاضر شده بود اونو عقد کنه. وضعیت مالی اسفندیار مثل گذشته نبود و این باعث شده بود زندگی واسه همه خانواده‌اش سخت بشه. آخه اسفندیار از اون همه مال و دارایی همه رو بخشیده بود، جز خونه‌ای که توش زندگی می‌کردن و یه تاکسی که روی اون کار می‌کرد. با خودم عهد کردم هرگز از دقایق سیاه طلاق و حال خودم و اسفندیار چیزی ننویسم و این تاریخ نحسو هیچ کجای تاریخ ثبت نکنم. تمام شد. با یه خط عربی و چند تا امضا و یه بوسه و هزاران قطره اشک خطبه یه جدایی ما رو خوندن. وقتی که بیشتر از همیشه عاشق هم بودیم، با هم بودنمون تموم شد. اسفندیار پاک شده بود، اونقدر پاک و بزرگ که یقین داشتم حالا منم دیگه لایقش نیستم. منفورترین اتفاق امروز تماس فرامرز بود که با شنیدن خبر مرگ زندگیم دوباره دندون طمع تیز کرده بود. برادرم مهربون شده بود. منو واسه شام به خونش دعوت می‌کرد و می‌خواست با همسرش آشنا شم. فقط با افسوس خندیدم و تماسو قطع کردم بدون اینکه هیچ پاسخی بهش بدم. چند روز پیش از طریق مجید جردن متوجه شدم همسر عزیز برادرم خواهر سالوره و اونجا بود که چقدر بیشتر از قبل از فرامرز متنفر شده بودم. امروز مجید جردن اومد یه سر بهمون بزنه و حالا دقایق طولانیه که شاهانو روی پاش نشونده و با صبر و ذوق با اون حرف میزنه. شاهانم تمام مدت در حال بازی با ریش کوچیک زیر چونشه. لیوان شربتو کنارش روی پله گذاشتم و پرسیدم نمیای بالا؟ نگام کرد و لبخندی زد و گفت اینجا راحت‌ترم. فقط 3 روز بود به ایران برگشته بود. روزی که رفت میدونستم از خودش فرار میکنه و از من دور میشه تا یه وقت دست با خطا نکنه. از معرفتیش نبود. مجید جردن هنوزم برای اسفندیار و برای زن سابق اسفندیار حرمت قائل بود. برام تعریف کرد که توی گرجستان به خاطر یه پرونده مالی دچار دردسر شده بود و چند ماهی رو تا اثبات بیگناهیش به ناچار توی زندان گذرونده بود. انگار گرد پیری مثل تا اون یه مرتبه همه جا شیوع پیدا کرده بود و طی این چند ماه به هیچ کدوم از ما رحم نکرده بود. من، اسفندیار، مجید جردن، حتی آزاد. از آزاد و علت ازدواجش پرسید. با فاصله کنارش نشستم و گفتم من دیگه از هیچی توی این دنیا تعجب نمی‌کنم. اینم یکی از همون چیزاست. لیوان شربتشو برداشت و آهی کشید و گفت خودت رو به راهی؟ این سوالش بی اختیار لبخند تلخی روی لبام نشون و پرسیدم رو به یه راهیم که خودمم نمیدونم سرشو کی شروع کردم و اصلا تهش کجاست. در جوابم گفت از کجا معلوم؟ شاید اگه ندونیم سر و تهش کجاست به قول هاش خانم آخر عاقبت به خیر شیم. بغض کردم و گفتم میدونی چیه؟ من دیگه حتی نمیدونم خیرش کجاست. اصلا خیرش چیه؟ پیشونی شاهانو بوسید و با لبخند گفت ای ناشکر، تو خیر بیشتر از این از خدا میخوای. یهو دلم واسه چشمای شاهانم پر کشید. اونو از بغل مجید گرفتم و در آغوشم فشردم. کمی غرغر کرد و چند بوسه محکم روی صورتش گذاشتم. مجید که بلند شد از اینکه فهمیدم قصد رفتن داره یه مرتبه دچار هراس شدم. این تنهایی، اینکه هیچ دوست و رفیقی به خونم سر نمیزد منو ترسونده بود. سری پرسیدم میری؟ انگار متوجه حجم زیاد تنهاییم شده باشه گفت بریم این پارک روبرو یکم قدم بزنیم.
سری گفتم صبر کن برم کاپشن بچه رو بیارم. چشماش روی هم فشرد و گفت صبر میکنم. برای شاهان یه بادکنک هلیومی خرگوشی توی پارک خرید و روبانش رو روی مچ دستش گره زد و شاهان با تکون دادن دستش و همزمان تکون خوردن بادکنکش از ته دل ذوق میکرد. برای بار چندم پرسید سردته؟ با اینکه سردم بود اما حالم بهتر بود و گفتم خوبه. اما این بار سری کتشو در آورد و روی شونم انداخت. کمی معذب شدم اما بابت محبتش تشکر کردم. آهی کشید و گفت تا با چشمام نمیدیدم باورم نمیشد اسفندیار تو خط تاکسی کار میکنه. بی اختیار بغض توی گلوم نشست و گفتم انگار کثافتکاری فرامرز و سالور یه جرقه شد. اشتباه نکن. اسفندیار اگه میخواست میتونست جلوشونو بگیره و زمینشون بزنه یا با یه شکایت فرامرز رو بیچاره کنه. اما جان ننه میگفت به خاطر تو و خواهش و تمناهای مادرت کوتاه اومد. با اینکه با این حرف مجید تازه متوجه شدم پای مادرم در میون بوده اما اصلا تعجب نکردم و با افسوس گفتم کاش نمیومد. مجید گفت اما مهریما من فکر میکنم این چیزا واسه اسفندیار خیلی بی اهمیت باشه. دلیل همه اون به خاک نشستنا اینه که پیش چشم تو پاک بشه. اشکم چکید و گفتم مگه من خودم کیم؟ با کمی احتیاط پرسید بخشیدیش؟ گفتم نمیدونم اما اینو خوب میدونم که اصلا اهل تلافی نیستم. اگه تمومش کردم سر شکستن دلم و نبخشیدنش نبود. ازش جدا شدم چون حرمت زندگیمون با اون کارشو گندای برادر من از بین رفته بود. چون که شرمندش بودم. چون مردونگی رو در حقم تموم کرده بود. نمیخواستم بچه‌م تو خانواده‌ای بزرگ بشه که حرمت‌ها توی اون شکسته شده. بچه‌ی طلاق بودم قطعاً آسیبش واسش کمتره. با صدای زنگ تلفنم حرفمو قطع کردم. اسم اسفندیار روی صفحه تلفنم لبخند روی لبم نشون. اشکمو پاک کردم و گفتم خودشه. مجید با احترام سر تکون داد و قدری فاصله گرفت. جواب که دادم منتظر بودم مثل همیشه با احترام و محبت با هم صحبت کنه. اما خیلی سرد گفت کی میای؟ از اینکه سلام نکرد و اینقدر سرد بود جا خوردم. اما سعی کردم ظاهرمو حفظ کنم و گفتم سلام. کجا بیام؟ جلوی در خونه منتظرم. قرار بود شاهانو امروز ببرم. خاله انسی و جان ننه بیتابیشو میکنن. گفتم ای وای ببخشید تازه یادم افتاد. باشه الان میام. تو پارکم. با غم و طعنه گفت کتشو پس بده بعد بیا. و اونجا بود که تازه فهمیدم چرا سلامم نکرد. چرا اونقدر سرد بود و مثل همیشه نبود. وقتی شاهانو میبرد اونقدر سرد و در هم فرو رفته بود که نشد بپرسم که منتظر برگشتنش باشم. و حالا بدون شاهان دیوارای خونه هر کدوم برای من تبدیل به یه دیوار آدمخوار بیرحم شده بودن. به کمک یه آرام بخش کمی چشمام سنگین شده بود که احساس کردم توی آشپزخونه صدایی میاد. دقت که کردم صدایی نبود. گمون کردم خیالاتی شدم. چشمامو که دوباره بستم به وضوح صدای باز و بسته شدن کابینت ها رو احساس کردم. از جا بلند شدم و وحشت زده فقط به اطرافم نگاه کردم. صدای پا رو روی سنگ فرشای آشپزخونه حس می‌کردم. صدای باز شدن در یخچال و جابجا شدن ظرف و ظروف. دستم رو روی قلبم گذاشتم و به سختی تونستم بلند شم. با وحشت چراغ روشن کردم اما تو آشپزخونه خبری نبود. سعی کردم آروم باشم و نفس عمیق بکشم. اما همین که می‌خواستم چراغو خاموش کنم توجهم به ظرف غذا روی میز جلب شد. مطمئن بودم خودم چند ساعت پیش ظرف غذا رو داخل یخچال گذاشته بودم. دست بدنه فلزی ظرفم که زدم اونقدر یخ بود که به وضوح مشخص بود همین الان از یخچال خارج شده. چقدر دستام خالی بود. مثل پشتم که میدونستم حتی از شدت وحشت فریادم بزنم کسی صدای فریادمو نمیشنوه. بغضمو قورت دادم. ظرفو تو یخچال گذاشتم و تصمیم گرفتم لامپو دیگه خاموش نکنم. به خاطر مصرف قرصای آرام بخشم به شدت خواب‌آلود بودم. روی کاناپه با چراغ روشن توی خودم مچاله شدم. نمیدونم چقدر گذشته بود اما یه مرتبه چشمام باز شد و انگار جز چشمام کل بدنم حتی ریه‌هام فلج شده بود. نمیتونستم هیچ کدوم از اعضای بدنمو تکون بدم و به سختی نفس میکشیدم. اطرافم صدای پای 100 نفر رو حس میکردم اما نمیتونستم سرمو تکون بدم. کم کم صدای پچ‌پچ و خنده‌های وحشتناک میشنیدم. کسی با یه صدای شیطانی مدام اسممو صدا میزد. احساس میکردم یه نفر روی سینم نشسته و دستاشو دور گردنم حلقه کرده. حتی بوی بد دهنش رو هم حس میکردم. میخواستم داد بزنم اما صدامم خفه شده بود و دهنمم فلج. خودمو تموم شده باور کردم و تسلیم شدم. من در حال مردن بودم. چشمامو بستم. تنها آرزوم توی اون دقایق فقط این بود که کاش بتونم فقط یه بار دیگه بچه‌مو عشق زندگیمو با هم ببینم. که با صدای زنگ خونه چشمام باز شد. نور خورشیدی روی صورتم تابیده بود و این گواه رسیدن روزو میداد. توی همون عالم هپروت با خودم میگفتم مگه من دیشب نمرده بودم؟ زنگ پیاپی و پشت هم نواخته میشد. با تکون دادن انگشتام باورم شد که نمردم و صبح شده. به سختی از جام بلند شدم و آیفونو برداشتم و با همون صدایی که از ته چاه در میومد گفتم بله. وقتی گفت باز کن شاهانو آوردم متوجه شدم هنوزم به اندازه دیروز سرد و در همه. در ورودی رو که باز کردم یه مرتبه چنان چشمام سیاهی رفت که دست به در گرفتم تا سقوط نکنم. شاهان توی آغوشش خواب بود. همین که بالا اومد و منو دید یه مرتبه وحشت زده گفت یا حضرت عباس. چه شده؟ متوجه منظورش نشدم. فقط نگاش میکردم.
مچ دستمو گرفت و با نگرانی گفت چی شده؟ اینقدر بی‌تعادل بودم که بی اختیار بهش تکیه دادم. آه که فقط خدا میدونست چقدر دلم تکیه زدن به اونو میخواست و چقدر محتاج حضورش بودم. دستشو دور کمرم حلقه کرد و وارد خونه شد. میخواست شاهانو روی کاناپه بذاره که همزمان اونم مثل من با دیدن رد شدید خون روی بالش و کاناپه وحشت کرد. شاهانو روی کاناپه گذاشت و منو سمت دستشویی برد و همزمان پرسید درد تو سرم ما خانومم؟ چرا خون دماغ شدی؟ مقابل آینه مشغول شستن صورت غرق خونم شد. خودمم با دیدن صورتم بغض کردم و با گریه گفتم نمیدونم چی شد. دیروز بعد از رفتنتون حالم خیلی بد شد. از همیشه بیشتر قرص خوردم. نمیدونم دیشب جن بودن یا روح، اما میخواستن منو بکشن اسفندیار. کسی پیشم نبود. کسی نبود که داد بزنم و ازش کمک بخوام. با مهربونی گفت غلط کردن. مگه شهر ارته؟ ما خانم من یه دونه است، اونم واسه نمونه است. حتی توی بدترین شرایط، حتی زمانی که حال خودشم بد بود، سعی میکرد حال منو خوب کنه. کمکم کرد روی تخت دراز بکشم و مشغول تمیز کردن کاناپه و بالشم شد. برام صبونه درست کرد. لقمه تو دهنم گذاشت و نگاهش سراسر غم و حسرت بود. و ته چشماش عشق و به وضوح میشد خوند و دید. بعد از خوردن صبونه شونه آورد و موهام آروم شونه میکشید و میگفت جون شاهانو قسم بدم یه چی بخوام نه نمیاری. با بغض گفتم جون بچه رو قسم نده. سرم آروم بوسید و گفت بیا و رضایت بده مامانت بیاد پیشت بمونه. چشمم بارونی شد و گفتم اونجوری بیشتر دیوونه میشم اسفندیار. از وقتی قضیه طلاق ما رو فرامرز فهمیده نمیدونم چی تو سرشه که اومد سراغم و دعوتم کرد. قبول که نکردم دوباره رفته سراغ مامان. اونم اصرار داره بیا کینه ها رو بذاریم کنار، با داداشت و زنداداشت رفت و آمد کنی. یهو با خشم گفت ابوالفضلی نزدیک تو و شاهانشن زنده‌شون نمیذارم. با تعجب و هراس پرسیدم قضیه چیه اسفندیار؟ اینا از من چی میخوان؟ غم توی صداش موج میزد و با همون حالت گفت از تو هیچی ما خانم. از من میخوان و میدونن که تنها دار و ندار من شمایی. دلم واسه خستگی صدا و صورتش به درد اومد. دلم میخواست بغلش کنم و بهش بگم دار و ندار منم تو و پسرمونی. اما باز خودداری کردم و فقط به گفتن این بسنده کردم که آخه تو دیگه چی واسط مونده اسفندیار؟ اون یه تاکسی رو میخوان ازت بگیرن، دردشون چیه؟ دستمو میونه دستای مردونش گرفت و گفت تو نمیدونی این مهناز چه جونه بره ننه به خطاییه. با تعجب پرسیدم مهناز کیه؟ همین زنی که خالی بندی علم کردن زن فرامرز شده. دهنم از شدت تعجب باز مونده بود و گفتم خالی بندی یعنی زنش نیست؟ خنده عصبی کرد و گفت همش فیلمه، همش سیاه‌بازیه. از شنیدن این حرفا گیج و سردرگم شده بودم. اما انگار امروز همه سیاهی‌ها و جدایی‌های گذشته رو یه فرشته مهربون اومده بود و از حافظه هر دوی ما و اصلا از زندگیمون برداشته بود. روی تخت کوچیک یه نفره من و شاهان تو آغوش اسفندیار از همه طوفانای زندگی پناه گرفته بودیم. شاهان چشماش نیمه باز بود و مشخص بود دوباره خوابش گرفته. سرم روی دست اسفندیار بود و با دست دیگه‌اش موهامو نوازش می‌کرد و آروم برامون لالایی می‌خوند. لالایی که کامل حفظ بود و مشخص بود همیشه برا شاهان خونده و من با عشق به لالاییش گوش جان سپردم و میونه لالاییش دستم رو روی گردنش گذاشتم و لبام از شدت بغض می‌لرزید. انگار بغضمو خوند که با صدای لرزون و پر از خواهش خوند اتل متل توتوله، هر چی که بگی قبوله. قصه‌ای بگو مامانی. لالایی برام میخونی؟ چشمامو باز کردم و اشک از گوشه چشمم چکید. چشمای اونم از اشک پر شده. پرسد و اشکاش رها شد. لبخندی زد و بعد انگشتشو روی لبش گذاشت و بوسه‌ای روی انگشت خودش گذاشت و آروم همون انگشتشو روی گونه من گذاشت و دوباره لالایی خوند. نفهمیدم که خوابم برد، اما وقتی بیدار شدم عطر خوش غذا توی خونه پیچیده بود و اسفندیار نبود. یعنی بودنش خواب بوده. پس شاهانو چه کسی آورده؟ نه، خواب نبوده. هراسون بلند شدم. کل خونه تمیز این دسته گل بود. یه قابلمه کوچیک غذا روی اجاق بود و نون تازه هم روی میز. چشمم به دوغ نعنا و پونه مورد علاقه‌ام داخل کیسه‌های خریدی که گوشه آشپزخونه چیده شده بود افتاد. اسفندیار همه کارا رو کرده بود و رفته بود. با بغض کنج آشپزخونه نشستم و انگار تازه به خاطر آوردم من و اون دیگه زن و شوهر نیستیم. اما باید اعتراف کنم چقدر حسرت و آرزوی اینم که من توی همین آپارتمان کوچیک اجاره‌ای مرکز شهر یه زن ساده باشم، یه مادر، شوهرم و پدر بچم اسفندیاری باشه که اینقدر مرده که از صبح تا شب با سختی توسط یه تاکسی روزی ما رو در میاره. هیچ کسی رو نداشته باشیم، فقط خودمون باشیم و خودمون هیچی نداشته باشیم. تنم از شغل و کارای شوهرم عروس نلرزه و دلم قرص باشه به روزی اندک و حلالش. و من چقدر در حق خودم و در حق اون ظلم می‌کردم که حاضر به برگشت نبودم. ای کاش توان داشتم که دوباره زندگیمو سرپا کنم. اما حیف از این که دیگه تسلیم روزگار شده بودم و هیچ توانی تو بدنم باقی نمونده بود. تمام روزو تا شب فکرم درگیر حرفای اسفندیار در مورد خواهر سالور بود.
زن وحشتناکی که چند سال پیش سالار برای بهتر شدن روابط کاری خودش با اسفندیار پیشنهاد داده بود اسفندیار با اون ازدواج کنه و به خاطر نپذیرفتن این ازدواج توسط اسفندیار سالها کینه تو دلش کاشته بود. کینه بود یا عشق سرخورده، اینو مطمئن نبودم. اما اینکه این زن همسر برادرم نبود و اینطور جلوی همه وانمود میکرد، ترس منو از اینکه نقشه خوفناکی واسه اسفندیار داشته باشه بیشتر میکرد. به اینجای دفتر که رسیدم، مهریماه مرتضوی علامت سوالو برام حل کرد. قبل‌تر که در مورد همسر برادرش نوشته بود، 2 بار تمام پرونده رو زیر و رو کرده بودم و هیچ جا ازدواجی از اون ثبت نشده بود. حالا میدونستم جواب خیلی از سوالام رو زن مرموز این پرونده خواهد داد. اما قرار بود امروز بعد از یه هفته عسل رو از اون جهنم بیرون بیاریم و خیلی از ابهامات توسط عسل حل بشه. با دیدن وضعیت اسفار عسل، واقعا از اینکه با تصمیمش موافقت کرده بودم پشیمون شدم. اون چه چشمام میدید باور نکردنی بود. اینکه ظرف یه هفته اون لاغر و پریشون رو به هم ریخته شده بود. به محض اینکه از کمپ با مادرش خارج شد و سوار ماشین شد، نفس زنون گفت: محمد، همین الان یه کاری کن. اینجا قطعگاهه. زن بیچاره رو نجات بده. مهریماه هم اینجاست. در مقابل مادرش سرش رو روی سینم گذاشت و بی‌محابا گریه کرد و میونه گریه‌هاش مدام مینالید: اینجا غیر قانونیه محمد. اینجا باید تعطیل شه. به خونه که رسیدیم، عسل سری داخل حمام رفت و از مادرش خواست تا تمام لباساشو دور بندازه و چند ساعتی داخل حمام موند. نگرانش بودیم و مادرش با نگاه مدام منو شماتت میکرد و البته که من به اون حق میدادم. از حمام که بیرون اومد، چشمای سرخ و متورمش بیشتر نگرانم کرد. اما انگار به خودش اومده بود. مقابلم نشست، نفس عمیقی کشید و گفت: محمد، من فهمیدم تعداد این کمپای بیدر و پیکر که با یه برگه مجوز هر غلطی میخوام بکنن کم نیست. کار اولمون باید این باشه که مهریماه رو از اونجا بیرون بیاریم و کار بعدیتونم اینه که همه این کمپا رو ببندید. نزدیک شدم و دستشو گرفتم و گفتم: عسل جان، الان فقط به هم بگو حال خودت خوبه؟ با جدیت گفت: چطور میتونم خوب باشم وقتی میبینم اونجا با آدما شبیه حیوان برخورد میکنن و نصف اونایی که اون تو هستن اصلا معتاد نیستن. مادرش با تعجب گفت: آخه چطور ممکنه؟ تلخ خندید و با بغض گفت: چطور ممکنه مامان؟ بذار بهت بگم. همین که تو منو بدون هیچ مجوز و هیچ آزمایش خونی که نشون بده معتادم بردی اونجا تحویل دادی. اصلا این هیچی. یه پیرزن بی‌نوای 85 ساله رو بچه‌های بی‌وجدانش آوردن گذاشتن اونجا چون هزینه ماهانش نصف آسایشگاهه. میدونی مامان، اونجا حتی یه لقمه غذا هم کسی دست پیرزن نمیداد. تمیزش نمی‌کردن. نمیتونست حتی دستشویی بره. تموم مدت. و به اینجا که رسید بغضش مجال ادامه صحبتشو نداد. لبه تراس بی حرکت ایستاده و به دور دست چش دوخته. پتو رو روی شونه هاش انداختم و فنجون چای گرم و دستش دادم و گفتم: عسل خانم، از هوای آزاد سیر نشدی؟ سرما میخوری یا؟ نفس عمیقی کشید و گفت: با اینکه مطمئن بودم فقط یه هفته است تو میای دنبالم، اما روزای آخر فکر میکردم تا ابد توی اون سیاه چاله میمونم و جون میدم. اینجور که حرف زد نتونستم جلوی خودم رو بگیرم. بغلش کردم. سرم روی شونش گذاشتم و گفتم: مگه محمدت مرده بود؟ با شرم و احتیاط داخل خونه رو نگاه کرد و پرسید: مامانم خوابید؟ با لبخند زیرکانه‌ای جوابشو دادم: بنده خدا خیلی مقاومت کرد بیدار بمونه که من روم کم شه و برم از خونتون. اما خب نتونست بیشتر از این مقاومت کنه. اخمش اونقدر شیرین بود که نمیتونستم با چشمام هلال ابروهاش ستایش نکنم. وقتی میگفت محمد، محکم‌تر بغلش کردم. تون سرش رو بوسیدم و این بار اصلا مقاومت نکرد و خودش رو بیشتر به من چسبون. اما یه مرتبه با نگرانی پرسید: کی؟ محمد، کی اقدام میکنی اونجا رو ببندن؟ کی مهریماه رو نجات میدی؟ من بهش قول دادم. زیر لب گفتم: فعلا آروم باش. امشب با استراحت کن، فردا مفصل حرف میزنی. دستمو گرفت و با هم رفتیم تو سالن. کف زمین نشست و منم مقابلش و با نگرانی گفت: نه، میخوام همین امشب همه رو بگم. باشه. برای آرامش خیالش عمیق نگاش کردم و گفتم: هر چی تو بخوای همون میشه. بگو عزیزم. نفس راحتی کشید. موهاشو از روی صورتش کنار زد و گفت: ببین محمد، رئیس اونجا یه زن پیره که بهش میگن مامان. همون اعظمی که دنبالشی. اونجا نه دکتری هست، نه روش اصولی واسه ترک، نه نظافت، نه تغذیه. 4 زن معتاد که مدعیان پاکن و ترک کردن دستیارای این مامانن و اونجا رو اداره میکنن. اونجا فقط پول و باج معنی داره.
اون پیرزنه که دیشب بهت گفتم یکی از قربانیای اونجاست. داداشای نامرد یه دختر واسه اینکه ارث باباشونو بالا بکشن بعد مرگ باباشون دختره رو برداشتن آوردن اونجا و ادعا کردن معتاده. اونجا هم چندر غاز میگیرن، هر کاری در ازاش که بخوای میکنن. یه قفسه وسط بیابون و راه فراری نیست. حتی اگه هم باشه و کسی هم بتونه فرار کنه، یا اسیر سگای گشنه و ولگرد اونجا میشه یا کارگرای باغای مجاور. وای اینو نگفتم محمد. اونجا به خانوما حتی پد بهداشتی هم نمیدن. به جاش یه مش پارچه رو تیکه تیکه کردن و اونا رو بهشون میدن. همه اونجا عفونت زنانه میگیرن. وضعیت بهداشت افتضاحه. غذا هم افتضاح. در حد اینکه فقط زنده بمونن. به جرم معتاد بودن آدما رو شکنجه جسمی و روحی میدن. مهریما، آخ مهریما محمد. ازش هیچی نمونده. به زور حرف میزد و بهم اعتماد کرد. پریشون بچه‌شه. پریشون اسفندیار. مادرش زنگ زده اومدن بردنش اونجا. اعتیادی نداره. جز قرصای افسردگی که مصرف میکرده. نگران بچه‌ش و اسفندیاره. ببین محمد، مهریما رو اونجا قایم کردن و با تهدید جون مهریما اسفندیار رو کشوندن بره قتل و گردن بگیره. احتمالاً به مادرش هم گفتن مهریما میخواد مانع اعدام قاتل پسرشه که با این کار موافقت کرده. محمد، تا وقتی اسفندیار خیالش از مهریما و بچه‌ش راحت نشه، همینطوری قتل و گردن میگیره تا خود اعدام. باید بجنبیم. باید هرچه سریعتر دست بجنبونیم. با خودم عهد بستم امشب دفتر مهریما رو تموم کنم و فردا صبح همه توانم رو برای نجات اون و اسفندیار خرج کنم. مهریما اینطور نوشته بود: از خودم میترسم. مثل بچگیام که از بزرگی و سیاهی روی دیوار خونه هراس داشتم. حالا هم از این سایه بزرگ و سیاه و دیوونه که همه جا دنبالم را افتاده میترسم. من حالم خوب نیست. حالت روحیم به شدت ناپایدار شده. صداهای عجیب و غریب میشنوم و در بیداری کابوس میبینم. دیروزم یه مرتبه وقتی به خودم اومدم که شاهان به شدت در حال گریه بود و تازه به خاطر آوردم بیش از 1 ساعته که طفل معصوم رو توی حمام رها کردم. وعده‌های غذایی رو فراموش میکنم یا چند بار تکرار میکنم. بی‌نهایت سوز شدم و توهم حمله روح و جن لحظه‌ای رهام نمیکنه. صبح تا شب به قصه های مادر بزرگم که تو بچگی برامون در مورد جن و پری و ارواح میگفت فکر میکنم. باورم نمیشه به قصه هایی که روزی از حجم بی‌باوری به اونا میخندیدم تا این حد اعتقاد پیدا کردم. یا من دیوونه شدم یا واقعاً موجودات فرازمینی هم با محضر دشمنی آغاز کردن. هر شب بالای سر خودم و شاهان قرآن و چاقو میذارم و تمام شب از وحشت اینکه بلای سر بچم بیاد خوابم نمیبره. امروز دیگه رسما تسلیم توهماتم شدم. از پنجره به گربه سیاه چشم زرد روی دیوار نگاه کردم و گفتم: با من چی کار دارید؟ از من چی میخواید؟ هر چی بخواید قبول. فقط تو رو خدا به بچم کاری نداشته باشید. و بی اختیار بغضم ترکید و حقیق زدم. گربه همچنان فقط نگام میکرد. با صدای بلند میونه گریه هم گفتم: بلایی سر بچم بیاد میمیرم. اما خودمم خوب میدونستم این افسردگی لعنتی و این تنهایی و این مشت خوردن قرصای ضد افسردگی، همه اینا باعث شدن تا من اینطور دچار توهم بشم. اما اونقدر توهماتم واقعی بود که نمیتونستم ازشون به سادگی بگذرم. نمیدونم کی و چطور زیر پنجره خوابم برده بود که کسی اسمم فریاد زد: مهریما، مهریما. این صدا میخواست منو از دنیای وهم انگیز خودم جدا کنه و بالاخره هم موفق شد. با شدت گرفتن باد پنجره محکم به هم خورد و یه مرتبه انگار بیدار شدم. مجید هراسون و وحشت زده طبقه پایین تو کوچه ایستاده بود و صدام میزد. گربه سیاه هم رفته بود. مجید محکم به در میکوبید و میگفت: مهریما، تو رو خدا درو باز کن. درو باز کردم. اومد بالا. آروم و با فاصله کنارم نشست و همینطور که میلرزید و نگران بود گفت: تو خوب نیستی. اصلا خوب نیستی مهریما. گفتم: خوب نیستم مجید. خوب نیستم. نمیدونم چمه. نگران بچمم. چند روز از اسفندیارم هیچ خبری ندارم. این سری که بیاد میگم شاهانو یه مدت ببره پیش خودشون. من میترسم یه بلایی سر این بچه بیاد. باغم نگام کرد و گفت: اسفندیار یه چند وقت نمیتونه بیاد. نگرانی و وحشتم دو چندان شد و گفتم: مگه اسفندیار چه شده؟ آروم گفت: نگران نباش، خطر رفع شد. یا آنفولانزای شدید بود. اما به خاطر وضعیت جراحی کلیه اسفندیار اونو از پا انداخته بود. الانم نگرانه یه وقت تو با بچه مبتلا نشید. قراره اگه تو راضی باشی من انسی خانومو بیارم پیشتون بمونه. دروغ که نمیگی.
من چرا باید دروغ بهت بگم؟ واسه اینکه نگران نشم. دروغ نمیگم. اما منم باید راستش رو بگم مجید. راستش اینه که اصلا باور نمیکنم. میدونی چرا؟ چون چرا تو رو باید بفرسته؟ باید باور کنم اسفندیار تو رو مأمور این کار کرده. اسفندیار چشم دیدن تو رو داره. پس یه خبری هست. وگرنه واسه رسوندن خبر آزاد، عزت، بقیه هستن. آهی کشید و همونطور که دست توی موهاش فرو می‌برد گفت وقتی پول زیاد و حساب بانکی قوی نداشته باشی آدمای کمتری دور و برتن. گفتم باور نمی‌کنم. اسفندیار هیچ کسی رو هم که نداشته باشه آزاد همه باور و عشقش اسفندیاره. هیچ وقت تنهاش نمیذاره. آره مهریما، حق با توه. حساب آزاد از بقیه جداست. صادقه، وفاداره. جونش در میاد واسه اسفندیار. اما مشکل اینجاست آزاد خودش اصلا حالش خوب نیست. بار آخر که دیدمش اصلا باورم نمیشد این آدم همون پسر پرانگیزه قدیمه. از زنش شنیدم واسه ارائه یه تز 1 ماه ایران نیست و شایدم تا چند ماه دیگه بر نگرده. با این حرفای مجید یاد مارال افتادم. آخ مارال، تو قاتل روح و انگیزه و زندگی آزاد شدی. تو آزاد و با حماقت و خودخواهی توی بند کشیدی. آزاد دیگه آزاد نیست. پرنده اسیر میون توهم پوچ تو از عشقه. الان 2-3 روزه که انسی خانم اومده پیشم و باید اعتراف کنم زندگی با اون حال منو خونه رو خیلی بهتر کرده. حالا کسی رو دارم که شبا سرم روی پاش بذارم و از قصه ها و نگرانی هام بگم. رابطش با شاهان بیش از حد خوبه و این باعث دلگرمی منه. از بابت اسفندیارم خیالمون راحته که منیره و جاننه خوب از اون پرستاری میکنن. اما دقیقاً وقتی همه چیز خوب بود مامان واسه خراب کردن این خوبی آستین بالا زد. وقتی تماس گرفت و با داد و فریاد و نفرین مدام تهدید میکرد اگه اتفاقی برای زندگی زناشویی پسرش بیفته از اسفندیار نمیگذره. من که هیچی از ماجرا نمیدونستم فقط التماس میکردم حداقل واضح صحبت کنه. اما حتی در همین حدم واسه من وقت نذاشت. با خودم فکر میکنم اصلا اگه بر فرض محال اسفندیارم مقصر باشه چرا مادرم باید منو تهدید کنه؟ من که دیگه از اسفندیار جدا شدم. دیگه چی از جونم میخوان؟ من که عشق و زندگی و جوونیمو پای خانواده‌ام گذاشته بودم. خدایا، غریب‌تر از زنی که از دامن مادرشم طرد شده آیا بنده‌ای وجود داره؟ انسی خانم مثل همیشه مادرانه سعی داره آرومم کنه و هر کاری از دستش برمیاد انجام بده. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. با صحبت‌های انسی حالا بیشتر از گذشته از زنی به نام مهناز میترسم. زنی که در ظاهر همسر برادرمه و میدونم صاحب یکی از بزرگترین آشپزخونه‌های تولید مواد مخدری به نام شیشه توی تهرانه. زنی که کینه‌ای بزرگ همراه با عشق از اسفندیار، از همسر سابق من همیشه تو وجودش داره. خواهر عزیز سالور، قاچاقچی بزرگ تهران و شایدم ایران. دختر اعظم، ساقی قدیم محله. خدایا چرا نمیگذره؟ چرا فصل غم نمیگذره؟ چرا زندگیم روی دور بدبختی افتاده؟ صبح که بعد از مدت‌ها مامان با دست پر به دیدنم اومد با همه ناراحتیم اونو در آغوش کشیدم. وقتی شاهانو بغل کرد و غذا میداد با لذت نگاش کردم. اما وقتی از نابینایی انسی خانم سوء استفاده میکرد و با اشاره با هم حرف میزد و با نفرت برای اون پشت چشم نازک میکرد از صمیم قلبم ناراحت میشدم. میدونستم انسی خانم اونقدر حس قوی داره که بدون نیاز به چشم تمام حرکات مامان رو حس میکنه. و چقدر اشتباه کردم و چقدر احمقانه کوتاه اومدم و قبول کردم وقتی با خواهش گفت فرامرز جلوی دره ببرم بچه رو ببینه. شاهانو که برد از پشت پنجره با نگرانی بیرون رو تماشا میکردم. انسی خانومم نگران بود و میگفت کاش خودت هم میرفتی داداشتو میدیدی. نمیخوام ببینمش. ماشین مدل بالای فرامرز مقابل خونه توقف کرده بود. اونو زنی که در کنارش بود و از این راه دور خیلی محو میدیدم. از ماشینش پیاده شد. مامان با ذوق بچه رو به اونا نشون داد و کمتر از 10 دقیقه طول کشید که دستای زن بچه‌مو در بر گرفت و ماشین با آخرین سرعت از کوچه خارج شد.